او براور که نوزن بلا پیغمبر شاید معراج رفتگی نیست، این کار معراج پیغمبر کرد. با شعرش نیستیم که سام بر تو ای خبیثک نه سلام، سام بر تو سال و ماهی بر دوام. لایقی نمود لایقی، لایق نهی تو بر سلام، ما از این رو بر تو میگوییم سام. گر نفهمی معنی سام را که چیست، پرس از فرده که دانا و ذکیست. طعنه بین مودی به شأن مصطفی، ای پلیدک او کجا و تو کجا. یا که باشد فرزندی تو از دیگران، مرگ بر تو ای شهنشاهی خران. چند سگ بسیار بود در هر زمان، سگ به غوغا رو براه از کاروان. 100,000 عار بر گفتاری تو، وای بر تو وای بر اشعاری تو. کافری 100,000 چند خر، به خدا نرنج آرد نظرر. ای خبیث ناشاعری ملت شدی، بر تنی ملت یا علت شدی. از خدا گر منکری ای خیره سر، پس چه حاجت بر ظهور این خبر. تو که آب از نهر دین ناخورده ای، این ریور از کجا آورده ای. هر کی او را کفر اندر سر بود، منکر معراج پیغمبر بود. طعنه اندر شأن دین دیگر مکن، ورنه خود را میکنی خار و زبون. جهل خود را آشکارا میکنی، خویشتن را زود رسوا میکنی. من بودم خاموش ای بدبخت، من بودم خاموش ای غرقی بزه. چون که شعرت خام و پوچ و بمزه، چون زمانه از ازل دون پرور است. چون که سگ بالا نشین و رهبر است. رفت اثر رودکی نکسنج، هم نظامی رفت با خود بردگنج. جامعه شیرین سخن گر زنده بود، نام تو شاعر نبود خربند بود. تو چی دانی جز کلامی تمتراق، به خبر از سوز و ساز اشتیاق. 100 صدف پرگوهر و لبها خموش، ماکیان بحر تخمه در خروش. تو چرا کافر منیش کافر دلی، زان که از مضمون قرآن غافلی. رودکی را کور کردن بس نبود، بختی او را شور کردن بس نبود. بو علی سینای درمان بخش را از وطن بیرون کردن بس نبود. مشفقی از بینوایی مرد رفت، سیدا را خار کردن بس نبود. اینقدر بیرحمی و بی‌حرمتی، بهر صدها غورمرگان بس نبود. ای خدا پیوند کن بشکسته را، جمع کن جمعی پرین. نمیدانم چی سازم در جهان از دست نابودی، رفیقان عزیزم خار شد از دست نابودی. درختی به ثمر آمن فروشم کس نمیگیرد، الها گم شود در هر دو عالم نام نابودی. به کعبه رفتم و آن را زیارت میکنم، گفتم مرا مشت الغزل حاجیا از دست نابودی. به نزد اهل دنیادار چنان پای پته گشتم، گرفتم دامنی صحرا که داد از دست نابودی. به گورستان مومن ها بیرفتم آیت خواندم، نشد مقبولی آن آرو توی ای مرد نابودی. به هر جا پا نهادم سرنگون دیدم رفیقانم، همه گریان و نالان گشتند. ای مسلمانان ببینید این چی دوران آمده است، وقتی بدبختی گمراهی به خلقان آمده است. علم را هجرت نماند و عالمان را حرمت، وقتی تنبور و رباب و ناله شادان آمده است. عالم از در آید با هزاران علم و فن، مردمان گویند که این مرید شیطان آمده است. صوفی از در آید با هزاران آهواه، مردمان گویند که سائل از پس نان آمده است. کافر از در آید با هزاران جبر ظلم، مردمان گویند که شاه از پیش سلطان آمده است. دختران به شرم گشتن، کودکان بس به ادب، لاف بازی عشق بازی کاری پیران آمده است. مردمان کبگ و کباب و میوه ها آرم به پیش، کی فلانی نزد ما امروز مهمان آمده است. سعدیا رو خاک شو در کوی صاحب دولتان، این جهان در نزد تو مانند زندان آمده است. و آخری دعوانا ان الحمد